سلام، اینجا آژانس دیجیتال مارکتینگ تیامو. امروز می‌خوایم درباره نحوه بهبود تجربه صفحه فرود تبلیغات گوگل صحبت کنیم. به صورت هفتگی هزاران نفر توی گوگل ادز کمپین‌های تبلیغاتی ایجاد می‌کنن و میلیون‌ها دلار رو از بین می‌برن. حقیقت اینه که اکثر صاحبان کسب و کار صفحات فرود ایجاد می‌کنن که عبارتن از ما بهترین هستیم، ما متخصص هستیم و موارد دیگه. اما هیچکس به این حرفا دیگه اهمیت نمیده. بازدیدکنندگان باید بتونن به سرعت درک کنن که محصول یا خدمات شما چه چیزی رو ارائه میدن و چه سودی برای اونها داره. یه صفحه فرود با طراحی ضعیف دقیقاً مثل یه منوی ناخوشایند و پیچیده با بیش از 100 غذای غیر مرتبطه. حالا یه سوال، چجوری لندینگ پیج خودمون رو برای تبلیغات گوگل ادز بهبود ببخشیم؟ یه تجربه عالی میتونه تأثیر ماندگاری رو به جا بذاره که زمینه رو برای یه رابطه پربار فراهم میکنه. برای اطمینان از اینکه صفحه فرود شما اون علامت فراموش نشدنی رو به جا میذاره، به این مواردی که میگیم توجه کنید. مورد اول، آیا پیشنهاد شما واضح و مختصره؟ مستقیما سر اصل مطلب برید و به مردم بگید که چه مزایایی میتونید از محصولات یا خدمات شما داشته باشن و مهمتر از همه اینه که چرا اونها باید پیشنهاد شما رو به دیگران ترجیح بدن. مورد دوم، آیا با تصویر بصری داستان سرایی میکنید؟ بر اساس مطالعات اخیر 67% از مردم میگویند که تصاویر هنگام تصمیم گیری برای خرید بسیار مهمتر هستند. با عکس‌های خوب بازدیدکنندگان خودتون رو جذب کنید و آنها رو برای برداشتن قدم بعدی ترغیب کنید. مورد سوم، آیا با برند خود سازگارید؟ تصور کنید در یک رستوران نشستید. شما در حال مرور منو هستید و ماهی سفارش دادین. وقتی ظرف غذا میرسه اصلا شبیه اون توضیحاتی نیستش که بهتون دادن. خب این دقیقاً همون احساسیه که یه برند در تبلیغات گوگل خود یه چیزی رو وعده میده اما چیزی کاملا متفاوت رو در صفحه فرود خودش ارائه میده. برندسازی ثابت کلید ایجاد اعتماد و اعتباره. بنابراین مطمئن بشید که پیام‌ها، موقعیت یابی، طراحی، رنگ‌ها، فونت‌های صفحه فرود شما با بقیه بازاریابی شما سازگار باشه. به خصوص تبلیغات مختص گوگل ادزتون. مورد چهارم، آیا پیمایش صفحه وب شما آسونه؟ با منظم و ساده نگه داشتن چیزها یافتن اون چرا که نیاز دارید برای افراد آسان کنید. اجازه ندید که شلوغی مانع ایجاد این موضوع بشه و مطمئن بشید که دکمه اصلی فراخوان برای اقدام شما در جاییه که همه بتونن اونو ببینن. به اونها کمک کنید وبسایت شما رو بدون زحمت کاوش کنن. این موضوع باعث میشه که کاربران با سایت شما راحت‌تر ارتباط برقرار کنن. مورد پنجم، آیا صفحه فرود شما در موبایل عالی به نظر میرسه؟ فکر کنم بدونید که تنها 86% از صفحات فرود برتر برای موبایل مناسب هستند. اطمینان حاصل کنید که صفحه فرود شما عالی به نظر برسه و در گوشی‌های هوشمند، تبلت‌ها و دسکتاپ‌ها کاملا کار کنه. به این ترتیب شما همیشه میتونید با مخاطبان خودتون در هر جا ارتباط برقرار کنید که منجر به افزایش شانس فروشتون بشه. یادتون باشه معمولا تعداد کاربرای موبایل بیشتر از هر دستگاه دیگه‌ایه. مورد ششم، آیا صفحه شما در کمتر از 3 ثانیه بارگذاری میشه؟ آیا میدونستید تأخیر 2 ثانیه‌ای در بارگذاری صفحه وبسایت میتونه نرخ پرش شما رو 103% افزایش بده؟ نرخ پرش به شما میگه که چه تعدادی از افراد یک وبسایت رو بدون کلیک بر روی چیز دیگه‌ای ترک میکنن. این موضوع مانند بازدید از یه فروشگاه نگاه کردن به یه چیز و سپس خروج بدون خرید چیزیه. اگر اکثر مردم این کارو در وبسایت شما انجام میدن، میتونه به این معنی باشه که سرعت سایت شما خیلی کنده یا اصلا به مخاطب هدف شما مربوط نمیشه. بنابراین برای درگیر نگه داشتن مردم مهمه که مطمئن بشید صفحه فرود شما به سرعت بارگذاری میشه. بهینه‌سازی سایتتون رو با کاهش حجم تصاویر شروع کنید. از کدهای سبک و کارآمد استفاده کنید تا مرورگرهایی مثل گوگل کروم اون رو آسان‌تر پردازش کنن. از قابلیت کش استفاده کنید تا در بازدیدهای مکرر صفحه شما سریعتر آپلود بشه. به یاد داشته باشید که هرچه صفحه شما سریعتر بارگذاری بشه بهتره. برای بهینه‌سازی محتوای صفحه فرود برای ایجاد کلیک مطمئن بشید که روی این 3 چیز تمرکز کردید: ایجاد ارتباط از طریق سرفصل‌ها و محتواهای قانع کننده، ارائه ارزش که مخاطبان شما واقعا برای اون ارزش قائل هستند و در نهایت بازدیدکنندگان رو متقاعد کنید که یک کانورژن انجام بدن. مورد هفتم، عناوین قوی بنویسید که توجه کاربران رو جلب کنه. برای جلب توجه بازدیدکنندگان خود عناوین جذابی رو انتخاب کنید. عنوان‌هایی که انتخاب می‌کنید باید واضح و مختصر و متناسب با کسب و کار و برند شما باشه. 8، محتوای خسته کننده رو کنار بذارید. شما باید به صورت مکالمه‌ای بنویسید و محتوای خودتون رو برای خواندن آسان کنید. از نوشتن متن بی حد و اندازه خودداری کنید. سعی کنید مطالب خودتون رو به صورت تیتروار بنویسید تا خوندن اون راحت‌تر باشه. مورد نهم، مزایا و ویژگی‌های محصول و خدمات خودتون رو برجسته کنید. صفحه فرود شما باید این نکته رو تایید کنه که چرا مردم باید شما رو انتخاب کنن.
روی قانع کننده ترین مزایا تمرکز کنید. به جای فهرست کردن تک تک ویژگی ها و مزایا، برترین هایی رو که برای اونها مهم هستن رو برجسته کنید. وعده های دروغ ندید و در مورد آنچه که محصول یا خدمات شما میتونه ارائه بده صادق و شفاف باشید. ادعاهای اغراق‌آمیز و وعده های غیر واقعی میتونه به شهرت و نرخ تبدیل شما آسیب جدی بزنه. پیام خودتون رو برای مشتری ایدئال خودتون تنظیم کنید. مطمئن بشید که ویژگی ها و مزایای شما مستقیما با نیازها و خواسته های اونها صحبت میکنه. مورد دهم، شواهد اجتماعی رو به نمایش بذارید که نشون میده شما فقط صحبت نمی‌کنید. سعی کنید مطالبی که شامل توصیفات، مطالعه موردی یا بررسی هایی که اثر بخشی محصول یا خدمات شما رو نشون میده رو داخل سایتتون قرار بدید. این شواهد به ادعاهای شما اعتبار میسنجه و به ایجاد اعتماد با بازدیدکنندگانتون در اوایل مواجهه با برندتون کمک میکنه. مورد 11، از یه فراخوان برای اقدام واضح استفاده کنید. صفحه فرود شما باید افراد رو به سمت اقدام مورد نظرتون راهنمایی کنه. این اقدام میتونه ثبت نام در یه خبرنامه، خرید یه محصول یا کلیک بر روی دکمه تماس با ما باشه. صفحه فرود خودتون رو برای سئو بهینه کنید. در اینجا لیستی از کارهایی وجود داره که میتونید برای بهینه‌سازی صفحه فرود خودتون برای تبدیل‌های بهتر انجام بدید. مورد بعدی، کلمات کلیدی رو در محتوای خودتون قرار بدید. عنوان، زیرعنوان و محتوای بدنه سایت شما باید شامل برخی از کلمات کلیدی باشه که در تبلیغاتتون استفاده می‌کنید. این به گوگل کمک می‌کنه تا محتوای شما رو بفهمه و به بازدیدکنندگان شما اجازه میده که بدونن در مکان درستی قرار دارن. مورد 13، عناوین متا و توضیحات مربوطه رو بنویسید. عناوین و توضیحات متای شما به گوگل کمک میکنه که صفحه فرودتون در مورد چیه و به ربات‌ها کمک میکنه تا امتیازات کیفیت گوگل ادز شما رو تعیین کنن. مورد 14، از نشانه‌گذاری طرحواره استفاده کنید. نشانه‌گذاری طرحواره به موتورهای جستجو کمک میکنه تا محتوای شما رو بهتر درک کنن. در نتیجه گوگل اونو با جذابیت بیشتری در نتایج جستجو ارائه میکنه. فراموش نکنید این مورد میتونه به تعیین نمرات کیفیت شما کمک کنه. مورد 15، بررسی کنید که کد رهگیری به درستی نصب شده. اطمینان حاصل کنید که کد رهگیری رو در صفحه فرود خودتون نصب کردید، مثل گوگل آنالیتیک 4 یا سایر ابزارهای شخص ثالث. مجددا بررسی کنید که برچسب‌های شما به درستی تنظیم شده باشند و در صورت تمایل تبدیل‌ها فعال بشن. مورد بعدی میشه تست آبیوم رو انجام بدید. با آزمایش و مقایسه میتونید مشخص کنید که چه چیزی بیشتر در بین مخاطبان شما طنین انداز میشه تا صفحه خودتون رو بهینه کنید. اینطوری میتونید بیشترین سود رو از کمپین‌های تبلیغاتی گوگل خودتون ببرید. اعتماد و امنیت ایجاد کنید. ایجاد اعتماد و یه وبسایت امن نشون میده که شما مسئولیت پذیر و قابل اعتماد هستید و این موضوع به بازدیدکنندگان کمک میکنه که احساس راحتی داشته باشن. مورد 17، در مورد نشانهای اعتماد و مهرهای امنیتی کوتاهی نکنید. نمایش نشانهای اعتماد و مهرهای امنیتی در صفحه فرود شما بسیار مهمه. این نمادها به عنوان یک دست دادن مجازی عمل میکنند. این باعث میشه مردم مطمئن بشن که سایت شما قانونی و قابل اعتماده. مورد 18، خط مشی رازداری خودتون رو شفاف کنید. همه ما میدونیم که اینترنت میتونه مکان بی‌اعتمادی باشه. مردم به طور فزاینده‌ای نگران حریم خصوصی خودشون هستن. بنابراین مطمئن بشید که خط مشی رازداری شما به راحتی قابل یافتن و درکه. این ژست احترام به مرزهای شخصی بازدیدکننده را نشون میده که به شما کمک میکنه از مشکلات قانونی در این مسیر جلوگیری کنید. مورد 19، گواهی SSL رو نادیده نگیرید. گواهی SSL مانند یه جلیقه ضد گلوله برای وبسایت شما. این داده‌های حساس رو رمزگذاری میکنه. این مورد رهگیری اطلاعات پرداخت مشتریان شما رو برای هکرها تقریبا غیر ممکن میکنه. همچنین پیام واضحی رو ارسال میکنه که شما در این مورد ایمنی اونها رو جدی گرفته اید. مورد 20، یه سیاست بازپرداخت و بازگشت واضح ارائه بدید. سعی کنید قابل اعتماد بودن رو به کاربران خودتون نشون بدید. این به مشتریان شما نشون میده که پشت محصولات خود یا خدمات خودتون هستید. حتما این کار رو انجام بدین تا جایی برای سردرگمی وجود نداشته باشه. مورد 21، قدرت گزینه‌های پرداخت امن رو دست کم نگیرید. در نهایت ارائه گزینه‌های پرداخت امن ضروریه. مردم باید با زدن دکمه خرید مطمئن بشن که اطلاعات مالی اونها امنه. مورد 22، کاری کنید که خود مشتری احساس قدردانی کنه. بعد از اینکه شخصی اقدامی رو در وبسایت شما انجام داد، ارسال یه ایمیل تایید و تشکر برای اون مهمه. مثلا یه متشکرم برای ثبت نام ساده. این پیام میتونه کمک زیادی به احساس قدردانی و تایید در بازدیدکننده شما کنه. مطمئن بشید که پیام واضح، مختصر و مطابق با نام تجاری شماه. مورد 23، صفحه تشکر ایجاد کنید که نشون میده فعالیت کاربران برای شما اهمیت داره.
صفحه تشکر یه فرصت عالی برای ادامه گفتگوه. به جای یه پیام عمومی سعی کنید صفحه تشکر خودتون رو سفارشی کنید و ارزش بیشتری به بازدیدکننده خودتون ارائه بدید. به عنوان مثال شما باید نام مهمان رو در بالای صفحه قرار بدید و سپس منابع مرتبطی رو که ممکنه به اونها علاقه‌مند باشید و پیشنهاد بدید. این تصویر رو در نظر بگیرید. اونها نام مهمان خودشون رو در یه اقدام انجام داده اضافه کردن و سپس پیشنهاد کردن که یه جلسه رو تعیین کنن. یه صفحه تشکر شخصی نشون میده که شما به بازدیدکننده خودتون اهمیت میدید. کاربران احساس خواهند کرد که شما متعهد به ارائه یه تجربه عالی برای مشتریان هستید. و در نهایت آخرین مورد که میشه فروش متقابل. مثلا اگه اونها برای یه دوره آزمایشی رایگان ثبت نام کردن، میتونید یه اشتراک سالانه با تخفیف یا مجموعی از ویژگی‌های مکمل رو ارائه بدید. برای افزایش تبدیل صفحه فرود ضروریه که زمانی رو به بهبود صفحات فرود اختصاص بدید. اگر دانش یا زمان کافی برای ساختن لندینگ پیج ندارید، میتونید برای ثبت سفارش لندینگ پیج‌های حرفه‌ای متناسب با آخرین قوانین و استانداردهای گوگل از طریق سایت tiamland.com اقدام کنید.